شاه تبلیغات وسیعی را برای انقلاب سفیدش آغاز کرد. او خودش سوار یک تراکتور شد و 10 سند مالکیت زمین را به کشاورزان داد. شما ملاحظه کنید، به اسم این که ما میخواهیم زراعت را، دهقانها را دهقان کنیم. تا حالا رعیت بودن و ما میخوایم حالا دهقانشون کنیم. اصلاحات ارضی درست کردن. اصلاحات ارضیشون بعد از این مدت طولانی به اینجا منتهی شد که به کلی دهقانی از بین رفت، به کلی زراعت ما از بین رفت و الان شما در همه چیز محتاجی است به خارج. یعنی محمد رضا این کار را کرد تا بازار درست کند از برای آمریکا و ما محتاج به او باشیم در این که گندم از او بیاریم، برنج از او بیاریم، همه چیز را، تخم مرغ از او بیاریم یا از اسرائیل که دست نشانده امریکاست بیاریم. بنابراین کارهایی که این آدم کرده به عنوان اصلاح، این کارها خودش افساد بوده است. قضیه اصلاحات ارضی یک لطمه‌ای بر مملکت ما وارد کرده است که تا شاید 20 سال دیگه ما نتوانیم این را جبرانش بکنیم.